مشکلات شخصی دارید تو زندگیتون، مصیبت‌های ایجاد میشه که فکر کنید منصفانه نیست، نگید خدا دوستم نداره. مشکل ما این نیست که خدا دوستمون نداره. نذارید این رنج‌ها شما را از عشق به خدا جدا کنه. نذارید این ناراحتی شما را از عشق به خدا جدا کنه. این مهمتر از هر چیز دیگه تو زندگیمونه. باید بدونیم که عشق خدا چیه؟ کامله، بلا شرطه. با سختی نداشتن شما فاتح و پیروزمند خونده نمیشید. چیزی که شما رو بیش از یک فاتح نشون میده که مهم نیست چی پیش بیاد، همیشه مورد عشق اون هستید. یه عشق کامل از طرف یه خدای کامل. حتی در روزهایی که خیلی گناه یا بدی کردید، خدا هنوزم دوستتون داره. شاید بخواد که ادبتون کنه ولی دوستتون داره. اگه به هر چیز کوچیکی خدا تو زندگیتون نشون میده توجه کنید، میفهمید که چقدر دوستتون داره. همه چیزای کوچیک، چیزهای جزئی که باید بهش توجه کنیم، باید آگاه بشیم و بدونیم که این با خدا بودن چقدر مهمه. نیست که خدا نخواد براتون کاری بکنه، اون همه نیازهاتون رو میدونه و بهشون میرسه. خدا دوستتون داره، ولی یه جورایی خودمون تو سر خودمون میزنیم چون دنبال اون نمیریم. دنبال مادیات و برکات هستیم، ولی اگه دنبال برکت دهنده باشیم برکت هم باهاش میاد. ولی اگه فقط میدونید چی میگم، ما دنبال حضور خدا هستیم، حضورش. باید حضور خدا رو بطلبیم، حضور خدا.